خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو قصد دارم یه چند تا سوال رو در حوزه مرور دوباره جواب بدم خدمتتون. پرسیدن که وقتی هر مرور خاطر پیوندگاه رو به نقطه متناظر با همون نقطه میبره، آیا میتوان امیدوار بود که مثلا برای کسی که الان دچار یک بیماری مثل سرطان شده با مرور دوباره با پیوندگاه به زمانی بره که بدن در سلامت کامل بوده و سبب درمان بیماری در اکنون بشه؟ خیر، برعکس این اتفاق هم میفته. مثلا بانوانی که وضع حمل کردن میخوان مرور کنن دوران بارداریشون رو، به همون ترتیب اون دردها و تمامی اون داستانها رو دوباره باز تجربه میکنن. یعنی شما وقتی پیوندگاه رو جابجا میکنی به اون موضع تاریخچه شخصی، همه احساسات دوباره دوباره باز تجربه میشه، اما تداخل ایجاد نمیکنه. یعنی ممکنه یکی دو روز هم حتی حس خاصی به دست بده. مثلا من یه بار توی یکی از مرورهام دوران افسردگیم رو که خواستم مرور کنم، واقعا تا 2-3 روز دوباره افسرده شدم، ولی کاملا موقتیه. در تلاش‌های اولیه این تیپی میشه، دقت میکنید، اما اون سیالیتی که براتون فراهم میکنه صدها بار ارزشش فراتره. یا مثال وضع هم مثلا زایمانی که خانم ها انجام میدن بخوان مرور کنن، به شدت دردناک خواهد بود توی خود مرورها و ممکنه تا چند روز اون دردش تحت شعاع قرار بده کالبد انرژیشون رو. اما این از جنس انرژیه، دقت میکنید، و حل میشه، یعنی نمیمونه باهاشون. اما اینکه بگیم بره مرور کنه شخصی که نقدن بیماره، بره به دوران زمانی که سالم بوده و هرچه بیشتر در اون مرور بمونه، این باعث درمانی بیماریش نمیشه، ولی باعث میشه که حالا مثلا درد کمتری حس بکنه ها. تو وقتی شما سفر میکنید ویژگی های تونال دیگه از کار میفته، بستگی به سطح اون بیماری داره، اصلا جنس اون بیماری مثلا چه باشه. و این مقوله تا حدی به درمانگری برمیگرده. اما یک دید دیگری که این سوال بهم میده اینه که آیا باعث میشه که مثلا ما فرضاً کلا در مرور باشیم درد کمتری از بیماری فعلیمون حس بکنیم؟ بله دیگه، شما وقتی پیوندگاهت رو جابجا میکنی به موضع تاریخچه شخصی، جابجایی فقط به عمق پیله است دیگه، چه فرقی داره؟ خلاصه وارد حالت ابرآگاهی میشی به نوعی، و درست مثل این میمونه که با ضربه نابال پیوندگاهت هدایت شده باشه به حالت ابرآگاهی. دیگه اون درد متناظر با بیماری تسکین پیدا میکنه تا حدود خیلی زیادی، چون اون تکان پیوندگاه به لحاظ انرژتیک شما رو درگیر تارهای انرژی متناظر با اون خاطره میکنه. وضعیت فعلی تونال دیگه حذف میشه به نوعی. درباره عضلات پشت پا هم بگو، اینکه چرا هرچی قوی تر باشه برای مرور مناسب تره. بله توضیح میدم اینو. اینکه تاریخچه شخصی ما بچه‌ها در عضلات پشت ساق پا ذخیره میشه اصلا. و اصلا دلیل اینکه حرکات تنسگریتی اونطوری لیست شدن و اینکه زانوی درجه‌ای از خمیدگی رو باید داشته باشه اینه که عضلات پشت پا سفت بشه دیگه. این دلیلش اصلا به همین قضیه برمیگرده. من توضیح میدم درباره مرور دوباره در رویابینی و مرور دوباره رویایی که دیدی در رویای دیگر یا در دقیقت اول هم توضیحاتی میدی، اینکه در بحث آزادسازی و جمع کردن انرژی چه تفاوت‌هایی وجود داره. اگر منظور توی فرایند مروره که ما اون تارهای انرژی رو گردآوری میکنیم و در واقع آزاد میکنیم، این یک تریک هستش که کالبد انرژی شما رو سیال کنه. سوال قشنگه. فلسفهش در سیالیت کالبد انرژی. یعنی ببین این احساساتی که ما در تاریخچه شخصی خودمون آزاد کردیم، اینا همه درگیری‌های بین تارهای انرژی ماست دیگه. اینها هنوزم هست، حتی شما مرور هم بکنید هست، منتها مرور اون درگیری‌ها رو رفع و رجوع میکنه، وگرنه خاطرات که پاک نمیشه که. اون درگیری‌هایی که داشتی، روابط جنسی که داشتی، دعواهایی که داشتی، خشونت‌هایی که اتفاق افتاده، غم‌ها و بدبختی‌هایی که کشیدی، اینا که حذف نمیشه با مرور. تو با تریک مرور دوباره اینا رو گردآوری می‌کنی و باد میزنی، دوباره آزاد می‌کنی. این فرایند تو رو پالوده می‌کنه و منجر به سیالیت تو میشه. همین هدف همینه که حالا بینندگان میگن این قضیه باعث میشه که شما یک کپی کامل از تجربیات زندگیت رو خلق می‌کنی با فرایند مرور. یک ریپلیکا، در واقع یک کپی، همون کپی که قراره به عقاب بدی ها. دقت میکنی
و یه فلش بک هم بزنم به قضیه پروازگران. شما فرایند مرور حملات پروازگر رو متوقف میکنید. وقتی پیوندگاهت میره به موضع تاریخچه شخصی، دیگه پروازگری نیست تو رو بمکه که این تونال رو بخواد برات تفسیر کنه. تو دیگه رفتی توی پیله خودت، سرگرم آلوده سازی کالبد انرژیت، اون درگیری های انرژتیکت هستی. دقت میکنی؟ حمله پروازگر متوقف میشه و به لحاظ انرژتیک اون روکش تابانی که خورده شده و با نوک انگشتان پای ما میرسه در حالت عادی، اون شروع میکنه دوباره رشد کردن. در واقع این کپی که قرار ما باهاش آزادیمون رو با عقاب معامله بکنیم اینطوری آماده میشه. دقت فرمودی؟ چقدر قشنگ گفتم، همه چی با هم مچ شد. پس مرور اون روکش تابان رو دوباره گسترش میده، بیاد قشنگ کل پیله تخم مرغی ما رو بگیره. نهایتا این روکشه رو ما میدیم، آزادیمون رو میگیریم. مرور دوباره در رویابینی. ببینید این مرور دوباره در رویابینی رو من چند بار به طور تصادفی و نه ارادی هنوز انرژیش رو ندارم، چند بار به طور تصادفی ترای کردم و چون رویابینی هم نگفتم فقط میتونم یه اشاره اجمالی بکنم. یکی از صحنه‌های رویا بودم، توی مدرسه دوران دبیرستانم بودم و ناهوشیار بودم، یعنی رویای عادی بود، نمیدونستم که دارم رویا میبینم. بعد از اینکه حالا بنا به دلایلی هوشیار شدم، همون موقع شروع کردم یکی از خاطرات درگیری‌ها، دعواهایی که توی اون حیات مدرسه داشتم رو شروع بکنم به خاطر آوردن. یه لحظه پلک زدم، چشمو بستم و باز کردم، دیدم پشت در انبار قرار گرفتم و اون شخصی که باهاش درگیر شده بودم اومده و به معنای واقعی کلمه داریم همون دعوا رو تکرار میکنیم. این میشود مرور دوباره در رویابینی، recapitulation in dreaming. اوکی؟ و همون یه دونه مرور به اندازه 10 برابر مرور عادی برای من اثر داشت. صبح که بیدار شدم اصلا یک احساس سبکی خیلی غریبی داشتم. چرا حالا قوی تره؟ به خاطر ماهیت دقت دوم. اما مرور رویا فرق داره، میشه recapitulation of dreaming یا recapitulating the dreams، یعنی مرور رویاهایی که پیشتر دیدیم که در اولویت آخر مرور سالک قرار میگیره. بهش خواهم پرداخت. تقریبا میتونم بگم که نسبت به مرورهایی که ما در تونال میکنیم در ارتباط با انسانها کم اهمیت ترینشونن. یعنی دون ملچور میگه اگر شما قشر اعظم احساساتی که درگیر توی تاریخچه شخصی شما بوده مرور بکنید، به بیشترین نحو ممکن شانس خودتون رو برای ورود به آزادی دقت سوم ارتقا دادید. نیاز نداره به اونجا برسیم. من این نمونه رو فکر میکنم توی کتاب راز مار پردار خونده بودم، مرور رویاها، که شما رویاهایی رو که در گذشته دیدید مرور بکنید و این باز خودش دو پارت میشه. رویاهای شفافی که دیدید، یعنی رویاهایی که درش آگاه بودید که دارید رویا میبینید، درست مثل ریکپیچولیشن دقت اول میشه. یعنی تجربیاتی که من توی این دنیا داشتم و دوباره مرور کنم، اون میشود تجربیاتی که من در دقت دوم داشتم، یعنی من به عنوان کالبد رویا در دقت دوم تجربه کردم و از سر بگذرونم، که این خیلی تمرین فوق پیشرفته‌ایه. واسه همین من بهش نمیخوام بپردازم، اصلا از جهت اطلاع بهتون بگم. و دوم مرور رویاهایی که درش ناخودآگاهیم، که این دیگه خیلی پیشرفته برای احتمالاً اون مرد معرفتی هستش که دیگه آماده سفر نهاییه و مرز رویا و واقعیت حل شده، میخوابه برای اینکه تاریخچه دقت دومش رو مرور کنه و بیدار میشه برای اینکه تاریخچه دقت اولش رو مرور کنه. یعنی تقریبا همه چیز دیگه داره حلاجی میشه واسش. این هم از این جایی که سوادم کشید نخواستم براتون توضیح بدم، چون میدونید دیگه تقریبا سخت ترین کار یک سالکی که در شرف دیپارچر هست اینه که رویاهایی رو که درش آگاه نبوده رو مرور بکنه. این اصلا خیلی سخته. هدف چیه؟ اینجاست که یک سری معماهایی اصلا باز میشه. چرا؟ چون اغلب رویاهایی که ما درشون آگاه نیستیم یک سری درس‌هایی داره که تا زمانی که آگاه نشیم نمیتونیم دست پیدا کنیم بهش. که من توی جلسات رویابینی خدمتتون عرض خواهم کرد، وقتی که آگاه میشیم آگاهیم که داریم رویا میبینیم، ولی وقتی که ناخودآگاهیم نمیدانیم که ناخودآگاهیم. توجه میکنید؟ این هم تا همینجا کافیه. پس اونهایی که ذهنشون تو اتفاقات گذشته هست و هی ناراحتن یا خشمگین هستن، یک نوع مرور محسوب میشه. خیر، مرور در واقع باعث میشه که شما دیگه این تیپی نباشی. اتفاقا شما بهش خواهم پرداخت، به نقطه میرسی که دیگه فقط میخندی وقتی که فلسفه ایگو رو بفهمی در فرایند مرور.
چی؟ دقیقاً همون بود. کدوم بود؟ خوابی که دیدم ورژن دقت دوم خاطره‌ای بود که من در تونال تجربه کردم. متوجه شدید؟ اون رویایی که من در حال مرور داخل پرانتز تصادفی اون رویداد بودم، ورژن دقت دوم خاطره‌ای بود که در کودکی تجربه کرده بودم. متوجه شدید الان؟ بله، فکر میکنم امکان نداره همون باشه، چه مرور رویداد چه رویا. باز دوباره من تأکید بکنم، امکان نداره یکسان باشه. به لحاظ تفسیری قطعا یکسان نیست، ولی به لحاظ انرژی دقیقاً یکسانه. تأکید میکنم. چرا؟ چون ذهن شما داره این سوال رو به شکل فیزیکی مطرح میکنه. میگه که اینی که من الان هستم این فیزیک همونه. من دارم بهتون میگم فیزیکی اصلا وجود نداره. اصلا فیزیک مال ذهنه. شما وقتی میخوابی ذهن خاموش میشه. انرژی فقط. ما در یک کیهانی هستیم که فقط و فقط انرژیه. من توی جلسات پیش اشاره کردم. مادیت وجود ندارد. همونطور که دونخوان میگه دنیای مادی و ابجکتیو اصلا وجود نداره. این توهمه. همونطور که رویا هم نوعی توهم از تیپ دیگه است. البته وقتی که شما از دید انرژی نگاه میکنید به کیهان، فقط یک پیوندگاه دارید که بر حسب موضعی که اتخاذ میکنه این انرژی رو داره تفسیر میکنه و براتون ادراک رو پدید میاره. شما مشاهده میکنید، یک مجموعه تونال رو مشاهده میکنید که اسمش رو میذارید یک جهان. حالا میخواید جهانهای مختلف رو با هم مقایسه کنید. آیا این همان است؟ ببین، انرژی همان است. متناظر با هر موقعیت نقطه تجمعی جهان هست که از فیوزات عقاب سرشیگیری میشه و میلیاردها موضع نقطه تجمع، میلیاردها جهان وجود داره، ولی فقط یک کیهان داریم، یک کیهان انرژی. از انرژی همان است، تفاصیل فرق میکنن. یک مدلی از مرور مدل دارم که به این صورته که شخص یا اشخاصی را که میخواهم مرور کنم روبروی خودم میبینم و متناظر اون رو در درون یک تصفیه حساب انرژی بین این دو انجام میدم. آفرین، دقیقاً همینه. یعنی با همین شروع میشه. همین که این دو وصل بشن به هم، این تصفیه شروع میشه. آفرین، اصلا همون چیزی که ما تحت عنوان مرحله اول گفتیم. شما همین کار رو میکنید و جابجایی پیوندگاه رو دیگه بسپارید به روح. اگر مصر باشید قطعا به نقطه خواهید رسید که جابجایی پیوندگاه در مرور رو تجربه خواهید کرد. خیلی خوب بچه‌ها، خسته نباشید. بحث ادامه داره. تا ویدیوی بعد همراهمون بمونید.